توی این قسمت میخوایم یه مثالی هم راجع به آنالیز شیب درصد در امتداد یه مسیر داشته باشیم. مثالی رو که اینجا توضیحشو میدیم توی اون فیلم آموزشی مربوط به تشخیص نقاط توتال استیشن هم مثلث بندیشو انجام دادیم، توی اون فیلم آموزشی توضیحاتش داده شده، و همین که یه مسیر رو حالا توی اون فایل به نوعی ترسیم کردیم و در طول این مسیر پروفیل طولی و عرضی برداشت شده به نوعی که اگر شما این ابزار رو بزنید و تو مود پروفایلر برین میبینین که برای در طول این مسیر طولی عرضی برداشت شده. البته اونجا یه خط پروژه هم گذاشته شده بود که اون بحث ما نیست. همین که این طولی و عرضی نقاطش برداشت شده، این یه حالت در واقع مسیر رو نشون داده. برای اون بحث آنالیز شیب درصد مثل همون چیزایی که تو قسمت قبل توضیح داده شد، توی منوی اینکوئری از منوی تولز میرین روی قسمت گریدینت آنالیسیس. اینجا شما از بین این آپشن هایی که در رابطه با مدل بیسیس هست مورد اکسترکتد روت رو انتخاب میکنین و بعد اون روتی رو که میخواین، مسیری رو که میخواین، که حالا این مسیر سفید رنگ هست، و یه باندری هم براش تعیین میکنین. اینجا من فرض کنید 25 متر به عنوان باندری تعریف میکنم که در واقع در طرفین این مسیر در یه حریم 25 متری این آنالیز شیب درصدش رو انجام بده. اینو آپشن رو ست میکنیم. این پایین هم که فعلا روی همون دیفالت میذاریم بمونه. اینجا کلید استارت رو میزنیم. خب این کارش تموم شد. کنسل میکنیم، اینم اوپن میکنیم. همونطور که میبینین اینجا برامون نتیجه آنالیز شیب درصد رو برای این روت پولیلاین شماره 1 با روت آیدی شماره 1 گفته که اولا طول مسیر حدود 25 کیلومتره و بعد این مقادیر شیب درصد 0 تا 3 و 3 تا 7، 7 تا 20، 20 تا 60 و 60 به بالا رو با طول مسیر که مثلا 10 کیلومتر الان زیر 3 درصده، حدود 9 کیلومتر بین 3 تا 7 و درصد طول مسیر رو، اینا رو برامون محاسبه کرده که این رو هم ما میتونیم اینجا سلکت کنیم و بریم تو منوی Objects, Text, Left Justified و اینجا برای مثال کلیک بکنیم که این مقادیر هم توی نقشمون منعکس بشه. این هم حالا میتونیم این فایل رو سیو از کنیم توی این قسمت Gradient Analysis و اسمش رو بذاریم Gradient SEF2. خب یه توضیح هم من اینجا خدمتتون بدم. ببینید معمولا محتویات این پایین در واقع این قسمت گزارش دهی نرم افزار CST مپ رو هم شما با دستور کنترل K بدونید که میتونید همیشه این محتویات رو پاک کنید. یه نکته هم راجع به این تو همین قسمت اینکوئری و گریدینت آنالیسیس ما مقادیر پیشفرض رو انتخاب کرده بودیم که همون مقادیر 3، 7، 20، 60 بود. تو حالتایی که شما ممکنه بخواید مقادیر شیب درصد رو خودتون یه مقادیر دیگه تعیین بکنین، این مورد یوزر دیفایند رو میزنین، بعد این کلید URST رو استفاده باید بکنین و یک کدوم از این شماره‌های URST رو که توی برنامه CST مپ شما تا 10 تا الگوی URST میتونید داشته باشین. URST یکی از پرسشنامه‌ای هست که توی نرم افزار CST مپ تو قسمت‌های مختلف استفاده میشه. شما وقتی میخواین طول ارزی برداشت کنین و بخواید اون الگوی برداشت رو بدین، همونطور که توی این مثال قبلا داده شده بود که مثلا تا چپ و راست تا 30 متری با استفاده از URST شماره 1 به سیستم گفته شد که ارزی برداشت کنه. حالا من الان روی الگوی شماره 2 میرم و اینجا مقادیر شیبی رو که فرض کنید حالا من میخوام این دفعه 3 باشه، بعد 3 تا 5، 7، 11، برای مثال 15، 20، حالا یه سری عددی رو به عنوان مثال 30، 50 و 60 و یعنی در واقع با این پترن من این دفعه میخوام 9 تا گروه شیب داشته باشم. این 3 منظور 0 تا 3 هست، 5 منظور 3 تا 5 و به همین ترتیب اینا رو
اطلاعاتشو پر میکنیم. حالا اینو اوکی میکنم و اینجا الگوی شماره 2 رو معرفی میکنم و استارت میزنیم. خب حالا برای اینکه نتیجه محاسبات هم ببینیم اینو اوپن میکنیم. همونطور که میبینید همون مسیر رو این دفعه بر مبنای این شیپ ها براتون مقادیر طول و درصد کل مسیر رو مشخص کرده که اینم حالا من اینجا سلکت میکنم و تو منوی دوباره Objects Text Left Justified و اینم این قسمت کلیک میکنیم و یه انتر هم میزنیم. اینم مقادیر آنالیز شیب درصدی بود که بر مبنای گروه های شیبی بود که خود کاربر برای مثال تعیین کرده بود. عمده بحث آنالیز شیب درصد که توی این فیلم آموزشی خواستیم توضیح بدیم همین مورده که می‌بینید کار بسیار ساده هم هست. از بعد از مثلث بندی و شما حالا مسیر میتونید بذارید، میتونید کل منطقه رو انجام بدید. همین مثال رو هم اگه من بخوام اصلا به این مسیرم کار نداشته باشم، چون به هر حال اینها مثلث بندی بوده که بر مبنای نقاط میخکوبی انجام شده بوده توی این مثال، من میتونم مثلا به جای اینکه دیگه حالا این کار مسیر رو انجام بدم روی قسمت تولز و اینکوری برم و مورد گریدینگ آنالیسیس این دفعه بگم روی انتایر مپ برام برداشت بکن. حالا یه بار اول حالت دیفالت رو میذارم. این نتیجهش رو الان برای من اینجا این پایین آورده. فقط دقت کنید که زمانی که تو حالت انتایر مپ میذارین این دیگه بر مبنای ایریا داره بهتون میده که من الان این رو هم انتخاب میکنم و میام توی منوی Object Text Left Justified و میام همونجا که قبلا این مقاطع بودن، یعنی این تکست ها بودن. این الان موارد ماست. برای اینکه جاستیفیکیشن و یا الاینمنت این تکست ها رو هم مثل بقیه این تکست ها به صورت لفت در بیارم، این دستور کنترل او رو میزنم که حالت آبجکت پراپرتیز هست. این تکست ها رو انتخاب میکنم و حالا توی این پرسشنامه میرم اول روی all objects و جاستیفیکیشن رو به صورت لفت میکنم. پس این حالت این توتال لنگت بود، این حالت توتال ایریاست و میبینید که توی این حالت ها عملا تفاوت چندانی روی نتایج آنالیز شیب درصد نیست. یعنی در واقع برای 3% چه اون روش و چه این روش حدود 42 و 65 بوده، اینجا 43 و 14 که یا مثلا برای 3 تا 7 36 و 66 بوده و 37 و 24 که همین هم انتظار ما بود.